یکی از بزرگترین چالش‌های مهندسین میکس و مسترینگ در تمام تاریخ پدیده‌ای هست به اسم ایر فتیگ یا پر شدن گوش. تو این ویدیو میخوایم راجع به این قضیه صحبت کنیم. قبلش کانال رو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو لایک کنید. در مورد این پدیده چند راهکار هست که به تجربه بهش رسیدن مهندسین میکس که به شما کمک میکنه خیلی خیلی بهتر بتونید قضیه رو مدیریت بکنید. اگر نتونید و دوچار این مشکل بشید تقریبا میکس کردن براتون غیر ممکن میشه، چون دیگه قضاوت و تصمیم گیری درستی روی صداها نمیتونید داشته باشید. دقیقا مثل زمانی که میخواید برید عطر بخرید و چند تا عطر مختلف رو به مشامتون بو میکنید و بعد از اون میبینید که دیگه نمیتونید بوهای مختلف رو خوب و درست تشخیص بدید. برای اینکه به این روز نیفتیم باید از قبل یک تمهیداتی بیاندیشیم که دوچار این دردسر اصلا نشیم، چون اگر دوچارش بشیم دیگه بعد خلاص شدن ازش خیلی سخته. تمهیداتی که میتونیم از قبل بیاندیشیم اولین و مهمترینش اینه که کارایی انجام بدیم که موقعی که وارد پروژه میشیم میخوایم میکس و مستر بکنیم خیلی سریع و با اعتماد به نفس و محکم بتونیم کار رو انجام بدیم، تموم کنیم، بریم جلو، گیر نکنیم، نمونیم، سریع رد بشیم و با کیفیت کار رو انجام بدیم. چه کارهایی میتونیم انجام بدیم که به این هدف برسیم؟ اولا روی DAW خودمون باید کامل مسلط باشیم. کیکامندها یا اصطلاحاً همون کلیدهای میانبر رو به خوبی بشناسیم، محیط DAW، عملکردها و کارکردهای اون رو دقیق مسلط باشیم که توی پروژه سریع و سیر بتونیم کار رو ببریم جلو و دیگه نخوایم به این فکر کنیم. مرحله دوم، پلاگین هایی که کار میکنیم. نیازی نیست 1000 تا پلاگین روی کامپیوتر داشته باشیم. اگر به جای 1000 تا 10 تا داشته باشی اما روی اون 10 تا مسلط باشی، خیلی خوب بشناسیشون، زیر و بمشون رو قبلا در آورده باشی، حین پروژه سریع با اونها میتونی کار رو انجام بدی و دیگه توی زیر و بم پلاگین ها گیر نمی کنی. توی حین میکس و مسترینگ پروژه اصلا زمان مناسبی برای تست کردن پلاگین های جدید و ناشناخته نیست. پلاگین هایی که از قبل برای شما شناخته شده است و روشون مسلطی رو باید توی حین میکس ازشون استفاده کنی تا بتونی سریع و با اعتماد به نفس کار رو جلو ببری. برای بررسی و آنالیز پلاگین های جدید در یک زمان دیگه و روی پروژه هایی که قبلا کارشون تموم شده و انجام دادی باید وقت بذاری و در واقع این کار رو انجام بدی. مسئله بعدی اینه که در حین میکس کردن یک پروژه باید استراحت های مقطعی داشته باشی. معمولا دیگه برای نان استاپ میکس و مسترینگ کردن 20 دقیقه یا 25 دقیقه ماکسیموم تایمیه که شما میتونی یک راندمان نسبی داشته باشی و بعد از اون حتما باید یک تایم استراحت رو اختصاص بدی. استراحت میتونه 5 دقیقه 10 دقیقه باشه، ولی مهم اینه که اون استراحت باید فضای ذهنی شما رو عوض کنه. هدف از استراحت اینه که تمرکز ذهن ما از روی پروژه بیاد بیرون، چرا که در حین میکس و مسترینگ پروژه تمام حواس ذهن شما جمع شده روی صداهای اون پروژه، غرق شده ذهنتون توی اون پروژه. شما باید اینو کامل بیارید بیرون. راهکارش اینه که ذهنتون رو ببرید جای دیگه. استراحت صرفا به معنی این که بریم توی گوشیمون حالا دوتا در واقع پیامک بدیم، یه حرکتی انجام بدیم، دوباره بیایم روی پروژه نیست. باید فضای ذهن عوض بشه. میتونیم 5 دقیقه 10 دقیقه یه مسابقه فوتبال رو تو تلویزیون تماشا کنیم، میتونید تو خیابون تو ترافیک قدم بزنی تا اون صدای نویز خیابون گوش رو بشوره، میتونید یه دوش بگیری یا هر کار دیگه ای که کلا فضای ذهنی شما رو عوض بکنه و بعد دوباره بتونی با ذهن تازه و استراحت فرش، گوش‌های فرش بیای دوباره برگردی ادامه کارت رو روی پروژه داشته باشی. پس اعتماد به نفس، سرعت با تسلط و شناخت کافی از DAW و پلاگین ها به علاوه استراحت های مقطعی میتونه خیلی خیلی به این مسئله کمک بکنه. اما مطلب دیگه این که خیلی وقتا دوچار آسیب میکنه اینه که شما خیلی درگیر کمالگرایی باشی. یعنی
یک مثلا صدای کیک رو لوپ میکنی و میذاری این همینطور پلی میشه و در حینش هی با این کیک ور میری بالا پایین میکنی. این خیلی خیلی اشتباهه، به خاطر اینکه شما بعد از چند لحظه گوشتون عادت میکنه به صدای اون کیک و دیگه اصلا نمیتونی تشخیص درستی روی اون کیک داشته باشی. به جای این کار باید کیک رو پلی کنی 3 بار 4 بار که اون صدای کیک زد، باید بتونی یک تصمیم و قضاوت اولیه راجع به اون کیک داشته باشی و اگر احساس میکنی مثلا نیاز به یه EQ خاص داره، نیاز به یک کمپرس خاص داره، استوپش کنی، سریع اون کار رو انجام بدی و بعد بشنوی ببینی اگر اوکی شده حالا بری صدای بعدی. گیر نکنی روی یک صدا و اونم تازه هی لوپش بکنی که گوشت به اون عادت بکنه. نکته آخری هم که میخوام بگم اینه که شما با ولوم بالا نباید کار، هرچی ولومی که باش میکس میکنید بالاتر باشه زودتر گوشتون پر میشه. ما موقع میکس و مسترینگ هم با ولوم های پایین کار میکنیم هم با ولوم های بالا، اما وقتی ولوم رو زیاد میکنیم که ببینیم تو ولوم بالا موزیکمون چجوری داره صدا میده، نهایتا 20 ثانیه توی اون ولوم میمونیم، اما بعد میایم پایین و توی ولوم های پایین بیشتر میمونیم و کار میکنیم، چون حساسیت گوشمون اگر از بین بره دیگه نمیتونیم قضاوت و تصمیم گیری درستی داشته باشیم. ضمن اینکه کار کردن در بلند مدت در ولوم های بالا به مرور شما رو باعث میشه که گوشتون آسیب ببینه، آسیب هایی که گاهن اصلا جبران ناپذیره. بنابراین ولومی که کار میکنیم، استراحت های مقطعی و شناختمون از DAW و پلاگین ها چند مورده که خیلی کوتاه تو این ویدیو بهتون میخواستم بگم، کمک میکنه میکس های بهتری داشته باشید، چون گوش های قوی تری دارید موقع گوش کردن به پروژه. این ویدیو رو لایک کنید و کانال ما رو سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید.